سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. اولین جلسه تحلیلی رو شروع میکنیم. برنامه‌ای که دارم اینه که از این به بعد بعضی روزها یا هفته ها رو توی این ویدیوها بررسی کنم و توی کانال کلاس خصوصی که داریم قرار بدم. حالا کی به کی بشه زمانش که من ویدیو بذارم مشخص نیست، ولی خب چون دوست دارم این کار رو حتما انجامش میدم و فاصله هاش زیاد نخواهد بود. یه توضیح کوتاه من در مورد این ویدیوها بدم و بریم شروع بکنیم. امروز طلا رو بررسی کنیم که اخبار CPI هم داشتیم، ببینیم که به چه دردمون میخوره. اصلا فقط تصمیمی که گرفتم اولین ویدیویی که همین باشه رو حالا توی یوتیوب و توی کانال عمومی که داریم من میذارم، برای اینکه بقیه هم آشنا بشن که چی کار داریم انجام میدیم، شاید به درد کسی بخوره. غیر از اون ویدیوهای ضبط شده و ویرایش جدید از اون ویدیوهای کلاس خصوصی که داشتیم، این ویدیوها هم از این به بعد ادامه داره و توی کانالی که ویدیوهای کلاس خصوصی هست گذاشته میشه و مختص اوناییه که توی کلاس خصوصی ثبت نام کردن و دیگه از این به بعد اینو داریم. حالا غیر از کانالی که گروهی که داریم برای بچه‌هایی که با هم دیگه اونجا بحث میکنیم، برای کسایی که از این به بعد هم بهمون اضافه بشن تا آخر شهریور پشتیبانی هم داریم. یعنی غیر از اون گروهی که با بچه‌ها با هم دیگه بحث میکنیم، یه پشتیبانی مستقیم هم با خود من هست که تا آخر شهریور فعلا ادامه داره. بریم جلو این ویدیو رو شروع کنیم و ببینم که توی این ویدیو چه خدمت جدیدی میتونم داشته باشم برای بقیه بچه‌ها. خب امروز طلا رو با هم دیگه توی چند تا تایم فریم بررسی میکنیم و ببینیم که توی هر تایم فریمی که میخواستیم کار بکنیم چجوری میتونستیم ازش استفاده کنیم. من تا اونجایی که یادم بمونه این مطالب رو ادامه میدم، تایم فریم ها رو بررسی میکنم. حالا توی قسمت های بعدی دارایی های دیگر هم بررسی میکنیم. حالا شمایی که دارید این ویدیو رو میبینید با من در ارتباط باشید یا پای همین ویدیو کامنت بذارید توی یوتیوب و بگید دارایی های مختلفی که هست رو بررسی میکنم تو قسمت های آینده. خب اینجا ساعتی هستش که کندل روز قبل از نظر کندل روزانه بسته شده و کندل جدید شروع کرده به بسته شدن. خب کاری که ما میکنیم چیه؟ ما توی ساعتهای مهم میخوایم کار بکنیم دیگه. از لندن معمولا شروع میکنیم. میایم قبل از اینکه لندن شروع بشه خب یه بررسی میکنیم ببینیم چه خبره. مهمترین چیزی که باید مد نظرمون باشه سقف و کف سشن آسیاست، چون در طول روز خیلی ممکنه این قیمت سقف و کف محدوده آسیا توسط قیمت دیده بشه. برای چی؟ برای اینکه سشن آسیا توی پاور آف تیری کندل روزانه هم اگر بخوایم بررسی بکنیم، سشن آسیا جاییه که معمولاً انباشت پاور آف تیری توی این سشن انجام میشه. پس بالاترین و پایینترین قیمتش مهمه که از ساعت 8 شب شروع میشه و همطور که میبینیم اینجا سقف سشن آسیا میشه که میایم علامتش میذاریم و تا ساعت 12 شب هست که 12 هم تقریبا اینجاها میشه که این هم میشه کف سشن آسیا. خب اینو علامت میزنیم. برای همچین روزی که اخبار CPI داریم ما توقع همچین حرکت رونداری رو در طول روز نداریم، به خاطر اینکه معمولا قبل از اینکه این اخبار بخواد بیاد توی اون روز که حالا معمولا سه شنبه هم هست قیمت گیر میکنه و موقعی که اخبار میاد یه دفعه توی جهتی حرکت میکنه. پس ما به حالت طبیعی و نرمال برنامه‌مون اینه و تحلیلی که داریم اینه که جهت‌دار نیست. حالا جهت‌دار نیست میتونه مثلا مثل امروز بین سقف و کف آسیا نوسان داشته باشه. ببینید توی سشن لندن که تا ساعت 5 حداقل بخوایم در نظر بگیریم که اینجا میشه،
فقط بین این دوتا محدوده حرکت کرده و روند خاصی نداشته. خب بریم یه بررسی بکنیم ببینیم که چه خبره. یه نکته رو از قبل بگم که چند تا از کف سشن های دیروز مثل نیویورک یا ظهر لندن هنوز جمع آوری نشده بوده و اینجا هم که مثلا اومده کف نیویورک رو زده، کف سشن صبح نیویورک رو زده در ساعت ظهر نیویورک، این برای ما جمع کردن کف سشن نیویورک محسوب نمیشه. جلوتر متوجه میشیم. پس هر دوی اینا برای ما اهمیت داره. و حالا یه نقدینگی هم از قبل داشتیم که حالا جلوتر تو ویدیو بررسیش میکنیم که اینم خیلی وقت باقی مونده بوده و حالا اینجا ساعت 7:30 به بعد اومده زیر اینم جمعش کرده و اینا چیزاییه که ما برای خودمون میذاریم. حالا از بالا هم اگر حساب بکنیم سقف سشن بعد از ظهر نیویورک، سقف سشن نیویورک و ظهر نیویورک هم هنوز دست نخورده باقی مونده بوده. خب تا همینجا یه ایده‌ای تو ذهن ما میاد. ما امروز که توقع روند خاصی رو نداریم، پس این نقدینگی‌های بالا و پایین میتونه مورد هدف قرار بگیره دیگه. مثلا با قدرت بیاد بریزه کف آسیا رو جمع کنه، اینجا دیدگاه ها رو نزولی کنه، بعد برگرده بالا با قدرت دوباره و اونایی که اینجا فروش زده بودن رو به دام بندازه، از طرف دیگه دیدگاه سعودی ایجاد کنه و همه رو وادار به خرید بکنه، بعد دوباره برگرده پایین و این فروشنده هایی که به دام افتاده بودن و ضرر کرده بودن و اینجا خرید کرده بودن یا کلا کسایی که اینجا خرید کرده بودن هم دوباره اینجا متضرر کنه و بریزه به سمت پایین و دوباره هم میبینیم که موقعی که اخبارم اومد اینجا ساعت 8:30 دوباره به سمت بالا حرکت کرد. خب بریم یه بررسی بکنیم ببینیم تو تایم فریم 1 دقیقه چی کار میتونستیم بکنیم. همون جوری که میبینید اینجا که ساعت 2 شد و کیلزون لندن شروع به حرکت کرد، اینجا یه ساختاری ساخته شد و اومد زیر سشن آسیا، زیر کف سشن آسیا. یعنی این کف پایین ترین قیمتی بوده که تو محدوده آسیا معامله شده و این اومده توی اون محدوده، توی این قسمت که میبینیم توی محدوده پایین ترین قیمتی که تو سشن آسیا معامله شده بود یه انباشتی رو انجام داده. اینجا سفارش پر کردن. از کجا میفهمیم؟ از همین جایی که قیمت گیر میکنه. و ببینید عمده این اتفاقات هم زیر محدوده آسیا بوده، یعنی زیر کف سشن آسیا بوده. خب ما میدونیم که بازار، نکته‌ای که من همیشه تکرار میکنم اینه که به وسیله ایجاد ساختارها قیمت بین نقدینگی ها جابجا میشه. خب حالا ما الان دیلین رنج تایم فریم 1 دقیقه رو اگر بخوایم بکشیم، اینجا که اصلاح نداشتیم، اینجا اصلاح داشتیم و این میشه دیلین رنج تایم فریم 1 دقیقه و اینجا هم اکستند میشه. خب ما اینجا که اومد کف آسیا رو زد، این آخرین دیلین رنج نزولی تایم فریم 1 دقیقه بود. ما اگر میخواستیم منتظر شیم که چون توقع روندم نداریم دیگه، اینجا که آسیا رو اومد زد، فکرمون اینه که خب چون امروز رونددار نیست پس احتمالاً قیمت میخواد برگرده به سمت سقف آسیا. خب اگر ما منتظر مارکت شیفت بخوایم بمونیم که هیچ کاری نمیتونیم انجام بدیم، چون تازه اینجا مارکت شیفت سعودی زده و با همین مارکت شیفت سقف آسیا رو مورد عنایت قرار داده و دیگه اینجاها مارکت شیفت رو نمیتونستیم پیدا کنیم اگر این دیلین رنج رو در نظر میگرفتیم. اما یه نکته طلایی که وجود داره اینه که وقتی که این ساختار ایجاد شد، این حالا توی تایم فریم 1 دقیقه اینجا اصلاح نداده، اینجا اصلاح داده دوباره ریخته به سمت پایین، ولی این تو تایم فریم پایین تر اصلاحایی که اینجا نیستش اونجا اصلاح محسوب میشه، اینجا برای ما اصلاح نداره و انقدر این روند قویه که توی تایم فریم 1 دقیقه هم حتی اینجا مثلا اصلاح نداده تا رسیده به کف آسیا.
و این اصلاح هایی که اینجا مورد قبول نیست مال تایم فریم پایین تر از 1 دقیقه است. این از این. وقتی که ببینید من اینا رو مشخص بکنم، قیمت از اینجا حرکت کرده اومده اینجا و بعدش از اینجا اومده این بالا. حالا باز اینم جمع کردن نقدینگی سقف آسیا حساب نمیشه، چون همچین چیزی باید باشه، باید بیاد اون زیر معامله بشه. اینجا فقط اومده یه سقفی زده و برگشته. خب اینا برای ما وقتی که لندن شروع میشه استخرهای نقدینگی هست. یعنی اینجا لندن ساعت 2 میاد یه سقفی میسازه، بعدش کف آسیا رو داریم پایینتر، بالاتر هم سقف آسیا رو داریم. اینا میشه استخرهای نقدینگی. ما باید توقع داشته باشیم که از اینجا یه ساختار ساخته بشه و بیاد به سمت این استخر نقدینگی و بعد از اون از اینجا به بعد دوباره شروع کنه یه ساختار دیگه‌ای بسازه. حالا یا ساختاره مثل اینجا رو به بالا باشه یا این ساختاری که به پایین بود ادامه بده بره پایین تر. خب اینجا میبینیم که قیمت میاد پایین ترین کف رو میسازه، یه سقف میسازه، کف قبلی رو نمیزنه، یه سقف بالاتر میزنه و بعد اصلاح میده تو اون و بعدش میره به سمت بالا. پس از این پایین که کف آسیا رو جمع کرده شروع کرده یه ساختار جدید و ساخته. توی ویدیوهایی که من در گذشته ساختم دیدید که میگم از اینجاها ما یه دیلین رنج فرضی رو در نظر میگیریم و نگاه میکنیم ببینیم برای این دیلین رنج چه اتفاقی میفته، یا در نظرش میگیریم به صورت فرضی، اینطوری بگم بهتره، که میبینیم اینجا یه سقفی ساخته شد، کف قبلی زده نشد بره پایین تر و بعدش اومد یه سقف بالاتر ساخته شد. پس این دیلین رنج ما یه دیلین رنج سعودی فرضی بود، ولی انگار که میتونیم اینو در نظر بگیریم و بعد از اون از این کف تا این سقف یک دیلین رنج جدید ساخته شد. یعنی از اینجا به بعد دیگه ساختار رو ما میتونیم سعودی در نظر بگیریم. من این خطا رو پاک کنم. پس این دیلین رنج فرضی ما فعال شد و باعث شد که قیمت یه دونه دیلین رنج سعودی دیگه بسازه. پس اینجا که قیمت میاد توی ارزون فروشی این دیلین رنج جدیده برای ما جای خرید کردنه. کجاست اینجا که جای خرید کردنه؟ هم تو ارزون فروشی این دیلین رنج است که دیگه برای ما ثابت شده هست و همینطور زیر کف سشن آسیاست. یعنی چی؟ ما متوجه شدیم که الان روند صعودی خواهیم داشت در ادامه و اینجا جاییه که پایین ترین قیمت توی سشن آسیاست. یعنی توی محدوده آسیا یه سقف و کف قیمتی داریم که حالا که روند صعودی رو انتظار داریم اینجا پایین ترین قیمت معامله شده توی سشن آسیاست و در عین حال ارزون فروشی این دیلین رنج هم هست. حالا نقدینگی بعدی که ما داریم کجاست؟ قبلی اینجا بود، بعدی این بالاست. ما که از اینجا توقع روند صعودی هم داریم. اینجا کجاست؟ بالاترین قیمت معامله شده توی سشن آسیاست که سشن قبلی ما هم باشه. ما توی پایین ترین قیمت وارد میشیم و توقع داریم قیمت به بالاترین جا برسه. چرا؟ چون وقتی که قیمت میخواد گرون بشه ما باید توی قیمت‌های ارزون خرید کنیم و اسمارت مانی هم دقیقاً همین کارو میکنه. حتی توی خود این محدوده هم ما یه دیلین رنجی داریم. ببینید اینجا یه روندی داشتیم که هی اصلاحای تایم فریم پایین تر از 1 دقیقه داده، بعدش یه دفعه اونا رو شکسته. باز اینم اگر بخواین پایین تر از 1 دقیقه رو نتونیم ببینیم، حالا اونایی که اکانت
پرمیوم دارم که هیچ. برای کسی که 1 دقیقه رو پایین تر نمیتونه بره، خود این یه دیلینگ رنج دیگه است و قیمت میاد توی ارزون فروشیش. باز ببینید اینجا یه ساختاری ایجاد میشه و اینجا توی این دیلینگ رنج هم اگر در نظر بگیرید جای خرید کردنه و باز هم ببینید چقدر موقعیت‌های خرید رو دارن خیرات میکنن دیگه، همجوری ریخته. دوباره اینجا یه ساختار رو به پایین داریم، باز اینجا میشکنه و اصلاح میده، دوباره اینجا هم برای خرید کردن مناسبه و شما دیگه نیازی اصلاً به این مارکت شیفت ندارید که بخواد بعدش اصلاح بده اونجا خرید کنید. این نقدینگی که جمع شد، قیمت شروع کرد به ایجاد یه ساختار دیگه. یه ساختار از این طرف بود که اومد رسید به کف آسیا، یه ساختار دیگه از طرف دیگه خودش از اول شروع شد و از اینجا راه افتاد رفت رسید به سقف سشن آسیا، به محدوده نقدینگی بعدی، به استخر نقدینگی بعدی. این یه تجربه خیلی بزرگه که ازش میتونیم استفاده کنیم و همین تایم فریم 1 دقیقه برای ما کاملا گویاه که حالا بعد از اینم الان با هم بررسی میکنیم که این ساختارها چجوری بین نقدینگی ها ساخته میشن و قیمت رو جابجا میکنن. حالا قیمت اومد سقف آسیا رو زد، این خودش میشه یه استخر نقدینگی. باز اینجا ما یه کفی داریم، اینجا باز یه کف دیگه داریم که حالا با این میتونیم با هم در نظرش بگیریم و این کفی که اینجا ساخته شده که حالا به عنوان ببینید از قبل ما اینجا یه کف داشتیم، در طول سشن لندن هم اومد اینجا کفهای برابر با اون کفی که از قبل داشتیم ساخت. پس این میشه هم یه استخر نقدینگی هم کف سشن لندن، چون از اینجا دوباره شکست ایجاد کرد و رفت بالا و تا ساعت 5 هم اینجا ساعت 5 هنوز به این کفه نرسید بود. پس اینجا یک کف 3 قلو داریم که کف سشن لندن امروز هم هست. اینا میشه استخرهای نقدینگی، این دوتا خط سفیده با این یکی. خب حالا قیمت اومد بالا، اینجا یه استخر نقدینگی داریم، یه دونه اینجا داریم، یه دونه اینجا داریم، یه دونه هم این پایین داریم که همه رو خط انداختیم مشخص کرد. حالا از اینجا دوباره قیمت یه ساختار جدید میسازه و راه میفته میاد به سمت کجا؟ استخرهای نقدینگی که در جهت مخالف هست. حالا از اینجا که راه افتاد این ساختار رو ساخت، کل اینا رو میخواد بیاد جمع کنه، ما نمیدونیم. به خاطر همینه که باید تیکه تیکه از پوزیشنمون خارج شیم یا روی اولی مثلا بیشترش رو خارج شیم، چون مثل اینجا مشخص نیست. ببینید شما همراه این ساختار حرکت میکنید، اینجا یه کف میسازه، سقف بالاتر نمیزنه، میاد کف پایینتر میزنه و اینجا برای ما یه دیلینگ رنج فرضی بود. دوباره همون کار رو میتونیم تو از جهت مخالف انجام بدیم و بعد این کف میاد شکسته میشه، دوباره اینجا برای ما یه دیلینگ رنج دیگه میسازه که اینجا دیگه ما میتونیم روش کار بکنیم. خب دوباره ببینید اینجا ممکنه توقع داشته باشیم که یه فلگ جعلی داره ساخته میشه و از اینجا قیمت میخواد بشکنه. البته که جعلی نمیشه، الان شده جعلی که از پایین شکسته و فکر کنیم وقتی که این شکست اندازه این میلهه میخواد بازم بره بالاتر، یعنی از محل شکست یه همچین چیزی رو بخوایم بررسی بکنیم که اینجا برمیگرده به یکی از قسمت‌های منتورشیپ 2016 که یه دونه فانتوم ترن لاین بود، یه دونه هم در مورد همین فلگ‌های جعلی بود که همیشه قابل اعتماد نیستش و اینجا یکی از همون مثالاست که فلگه به بالا نشکست و اومد پایین.
از کجا میتونستیم توقع داشته باشیم که این به بالا نمیشکنه و میاد پایین؟ از اونجایی که همون اول ویدیو توضیح دادم ما همچین روزی توقع یک سشن روندار رو نداریم و توقع داریم قیمت گیر کنه توی محدوده. از طرف دیگه قبل از اینکه لندن شروع شه ما نگاه میکنیم میبینیم بازار هنوز جهتدار نبوده. یعنی ساعت 12 کجا بوده؟ ببینید اینجا هم که ساعت 12 هست قیمت جهتدار نیست. ببینید چقدر اینجا داستان داشته. شاید به نظر بیاد که اینجا یه اصلاح داده شکسته به بالا، اینجا اصلاح داده دوباره داره میره بالا، ولی دیگه نرفته بالا، باز برگشته پایین. و اگر اینجاها توقع روند صعودی داشتیم اینجا دیگه نداریم و اگر اینجا توقع روند نزولی داشتیم اینجا دیگه نداریم. یعنی همه جوره با همون بازی میکردن اگر میخواستیم توقع یه روز یا سشن روندار رو داشته باشیم. پس اینجا دیگه مطمئن شده بودیم که روندار نیست. حالا یا صبر کرده بودیم یا اینجا زود خارج شده بودیم از پوزیشنمون با سود. هر اتفاقی افتاده بود اینجا دیگه فهمیدیم که آقا امروز دیگه واقعا است که روندار نیست. پس این فلگ ما قرار بوده همون فیک فلگا باشه و به پایین بشکنه نه به بالا. پس اینجاها برای ما موقعیت معاملاتی فروش بوده. اینجا یک مقدار بدنه اومده پایینتر، کندل بعدی هم اومده پایینتر، این یکی کندل هم اومده پایینتر. یا اگر این هم نمیخواستیم شکست معتبر در نظر بگیریم یه همچین چیزی برای ما قابل معامله بود. حالا من از پوزیشنام عکس هم گرفتم که تو همچین روزی کجاها کار کردم میتونید ببینید. و بازم اینجا میتونست توی گرون فروشی باشه. اگر اینو شکست معتبر میخواستیم حساب کنیم باز دیلینگ رنج بعدی ما برامون قابل معامله بود و میتونستیم به سمت کف سشن آسیا و اولین استخر نقدینگی که سر راه هست خارج بشیم از پوزیشن. بین راه فرولی گپ هایی هم بود که از اینجا به بعد دیگه تقریبا توی محدوده ارزون فروشی حساب میشه. اگر از اینجا به بالا بخوایم یه دیلینگ رنج در نظر بگیریم اینجا به پایین دیگه میشه ارزون فروشی. حالا این اگر نباشه بعدیاش هست و همه اینا رو میتونستیم به عنوان IFG و فرولی گپی که برعکس میخواد برای ما کار کنه در نظر بگیریم، یا میتونستیم روی هر کدوم از اینایی که توی ارزون فروشی هست از پوزیشنمون خارج بشیم. و یه نکته دیگه که وجود داره اینه که معمولا توی همچین روزایی که روندار نیست قیمت میاد روی استخرهای نقدینگی، روی این کفها و سقفهایی که وجود داره قیمت بازی میکنه و فرولی گپ ها معمولا باعث برگشت قیمت نمیشن. اینا تمام نکته هاییه که من توی این ویدیو میخوام ازش بگم و حالا این قسمت خودش پر از نکته است و حالا تو قسمت های بعدی هم یک عالمه از اینجور تجربیات دارم که میخوام ارائه بدم. و اینجا اومده روی اولین استخر نقدینگی قیمت متوقف شده. حالا از اینجا اگر قیمت بخواد بیاد پایین تر که کف آسیا هم هست، توقع اصلا یه اصلاحی یه اتفاقی رو اینجا باید داشته باشیم. چرا؟ چون اینجا قیمتی بوده که قبلا توش خرید کردم و قیمت رو برده بالا بعدش. پس اینجا یه قیمتیه که برای خرید کردن هم مناسبه. پس اینجا یه جاییه که ما میتونیم از پوزیشن‌های فروشمون کلاً هم خارج بشیم اصلا و بعدش ببینیم که چه اتفاقی میفته. که همونطوری که اینجا میبینید ما اینجا یه روند ضعیف شده‌ای رو میبینیم که حالا توی آموزش‌های دیگه اینجا رو به عنوان یه الگویی هم در نظر میگیرن. یعنی شما با هر آموزشی بخواید کار بکنید اینجا خیلی چیزا هست که ما میتونیم ازش استفاده بکنیم. ولی خب ICT که دیگه مفهومی داره کار میکنه از همشون بهتر. و اینجا میبینیم که انگار یه ساختار سعودی حالا داره شکل میگیره و وقتی که این اتفاق میفته ما سریع میگردیم دنبال استخرهای نقدینگی مخالف که اولین استخر نقدینگی که اینجا هست این سقف‌های مربوط به هم هست که اینجا ببینید این سایه اومده اینجا یه سقف‌های مایکل بهش میگه ریلیتیو های، سقف‌های مربوط به هم.
ساخته شده و بالاش هم که یه فرولی گپ داریم که یکی از بهترین مدل‌های استخرهای نقدینگی ایناست و باز اینجا یه سقف دیگه داریم که نزدیک به همه. اینجا یه سقف، اینا هم همه سقف‌ها استخرهای نقدینگی میشه و قیمت میتونه به تا هر کدومش بیاد بالا که میبینیم اینجا باز یک ساختاری ساخته شده و قیمت اومده رسیده به اولین سقف دوقلویی که سر راه بوده و حالا اینجا لولای تجربی بالاتری برای کار کردن لازم داره و اصلا خوبم نیستش که ما اینقدر پشت هم بخوایم وارد و خارج بشیم و اینجاها اگر فروش انجام دادیم، اینجاها خارج شدیم، بخوایم سریع تا این گپ رو دیدیم و این اصلاح رو دیدیم اینجا بخوایم خرید کنیم و به سمت این سقف‌ها بخوایم معامله‌های خریدم انجام بدیم. اصلا تجربه زیادی لازم داره. توی لول‌های مبتدی و متوسط زیاد توقع همچین کارهایی رو از خودتون نداشته باشید. و باز می‌بینیم که حالا این خطر رو بذارم باشه. باز می‌بینیم که قیمت اومد یه استخر نقدینگی بالاتر رو شکار کرد. ببینید فقط داریم توی 1 دقیقه بررسی می‌کنیم ما اصلا به تایم فریم‌های دیگه کار نداریم. به اولین استخر نقدینگی که بود رسید و از اینجا برای ما یک سوینگ پوینت ساخت. سوینگ پوینت نزولی که یکی از قسمت‌های کلاس خصوصی هم همین سوینگ پوینت بود. برای اینکه اینا رو بهتر درک کنید میتونید دوباره ویدیوهای همین سوینگ پوینت رو که تو کانالم هست ببینید و یه میتیگیشن بلاک برای ما ساخت. اینجا با بدنه شکسته برگشته بالا بهش و دوباره شکسته به پایین. حتی اگر به اینم نمیخواستیم اعتماد کنیم اینجا که دوباره شکست به سمت پایین دیگه اینجا هر کدوم از اینایی که بالا میزنه برای ما موقعیت‌های فروشه به سمت کجا؟ استخرهای نقدینگی بعدی که سر راهمون هست. و حالا میبینیم که اینجا قیمت اومده رسیده به این قسمت، این کف رو نزده و برگشته به سمت بالا. اینجا یه نکته داره که الان میگم. از طرف دیگه ما دوباره میتونستیم اینجا یک دیلینگ رنج فرضی رو در نظر بگیریم و ببینیم که قیمت اومده به 50% خورده دوباره شکسته و باز دوباره اینجا یک دیلینگ رنج دیگر رو در نظر بگیریم بعد از اون شکست و اینجاها ببینید دوبار قیمت به گرون فروشی خورده. EQ میشه 50% دیلینگ رنج میشه کف گرون فروشی دیگه. 2 بار 3 بار بهمون مهلت داده که وارد پوزیشن های فروش بشیم و از طرف دیگه اینجا هم یه دونه کف دیگه ساخته شده بوده که اینم برای ما یک استخر نقدینگی بوده. همینطور این هم یک کف دیگه که ببینید وقتی که از اینو که جمع کرده برگشته پایین یک کف 2 کف رو جمع کرده. یعنی این نبوده که فقط بیاد به این کفی که ما اینجا علامت زده بودیم نرسه و 2 تا کفی که سر راه بوده رو برداشته و بعدش دوباره اینجا یه سقف ساخته شکسته به سمت پایین و بعدش برگشته بالا. حالا اینجا 2 تا تارگت رو زده بوده، دوباره به کف سشن آسیا هم رسیده بوده. ما اگر اینجا میخواستیم وارد بشیم استاپمون رو این پشت میذاشتیم تیپی 1 مون میشده همین زیر. اینجا تیپی 2 و 3 رو بهمون داده بوده تو روزایی که روندار نیست و میبینیم که اینجا قیمت داره حرکت میکنه به زیر کف آسیا هم رسیده، تیپی 2 و 3 هم داده. یعنی ما اگر 1% ریسک کرده بودیم اینجا که این زیر رسیده در عرض 28 دقیقه نیم ساعت 2-3 برابر اون 1% و یعنی 2% 3% به ما داده بوده و ما میتونستیم اصلا اینجا خارجم بشیم. مخصوصا اینکه دیدیم اینجا داره سایه‌های بلند میندازه و از طرف دیگه ظهرم شده. اینجا تو ظهر لندن هم بودیم ساعت 6 و باز میبینیم اومد کف سشن آسیا، باز جایی که برای خرید کردن مناسب بود و باز دوباره
از اینجا برگشت دوباره به سمت بالا. حالا اینجا دیگه هیچی نبود که ما بخوایم اصلاحی ببینیم و دیلینگ رنجی ببینیم و اینا، ولی از طرفی اینجا باز دوباره سقف‌های برابر ساخته و برگشته بالا. حالا ما یه چیزی رو بررسی کنیم. این که زده شد، این زده شد، این زده شد، این هم زده شد، اینا باقی مونده، بقیه رو هم سر راه داریم. اینجاها ساعت 5 شده، زمان رو باید حواسمون باشه دیگه. اینجا ساعت شده 5. وقتی که ساعت 5 شده روند ما به کدوم سمت بوده؟ داشته دیلینگ رنج های نزولی می ساخته. پس توی کوتاه مدتی، یعنی تو سشن قبلی که داشته تموم می شده، روند نزولی رو داشتیم می دیدیم که اینجا کف دیلینگ رنج 1 دقیقه بوده دیگه. اینجا یه شکستی داشتیم که مارکت شیفت زده بود، اصلاح نداده بود. اینجا کف دیلینگ رنج که اومده اون کف هم زده. پس اینم اگر می‌خواستیم مارکت شیفت در نظر بگیریم، اینجا دیگه دیدگاه سعودیمون از بین رفته بوده. و ما میدونیم که تو اون ویدیویی که تو گروه رفع اشکالم گذاشته بودم که بعداً توی همین کانال کلاس خصوصی هم فورواردش کردم، اونجا توضیح داده بودم که وقتی که روند ما نزولیه، اینجا نزولی شده دیگه، ما توقع داریم سشنی که شروع به کار میکنه یه حرکت خلاف جهت بزنه و بعد شروع کنه تو جهتی که از قبل داشتیم حرکت کنه. پس اینجا هم که ساعت 5 شد، اگر حواسمون به زمان بود، میدیدیم که یه حرکت رو به بالا زده، این سقف‌های برابری که اینجا بوده رو جمع کرده و بعد این سوینگ پوینت رو ساخته یا این دیلینگ رنج های نزولی رو ساخته و حرکت کرده رو به پایین. این هم یه قسمت دیگه‌ای که به دردمون میخورد و تو ظهر حرکت رو به پایین داریم. حالا نقدینگی هایی که داریم اینجا اومده کفی که از قبل داشتیم و نقدینگیشو تقویت کرده. وقتی که میاد به سمت نقدینگی که این پایین داریم و اونو جمع نمیکنه، با این قدرت ازش دور میشه، کشش نقدینگی این پایین بیشتر میشه. چرا؟ چون اینجا رو به عنوان محدوده حمایتی میبیننش، میگن این دوباره اومد تا اینجا، دوباره رفت به سمت بالا، پس این زیر استاپ های بیشتری از خریدارا پر میشه. ولی ما میدونیم که روند اون داره رو به پایین حرکت میکنه. حالا اینجا که یه بالا زد، ما میایم چیکار میکنیم؟ این استخرا رو مشخص میکنیم، استخرای نقدینگی، مخصوصا این سقف‌های برابر، سقف و کفای برابر که دیدیم چقدر مایکل روش تاکید میکنه و میبینیم که اومد دو تاشو جمع کرد، دوباره اینجا یه سوینگ پوینت ساخت. باز اینم میتونیم یه سوینگ پوینت در نظر بگیریم دیگه، سوینگ پوینت نزولی، و اینم برای ما یک بریکر میشه که وقتی که شکسته شد تایید میشه و برگشت بهش برای ما مهمه. حالا اینجا اگر یک استاپ میخوردیم، ببینید این اصلاحی که اومده اینجا داده به ارزون فروشی این دیلینگ رنج هم نرسیده ها. ببینید من اینجا کاملا پای چارت بودم دیگه، ببینید به EQ نرسیده و بعد رفته بالاتر، دیلینگ رنج ما رو اکستند کرده و باز اگر میخواستیم اینجا رو مارکت شیفت در نظر بگیریم، اینجاها میخواستیم خرید کنیم و استاپ میخوردیم. اما اگر از دید نقدینگی تو روزی که توقع روند نداریم، از دید نقدینگی به بازار نگاه میکردیم و هر نقدینگی که جمع میشد در نظر میگرفتیم که ساختار میخواد باز به همون جهت که نقدینگی رو جمع کرده داره ادامه میده یا از اونجا داره ساختار خلاف جهت میسازه، اینجا متوجه میشدیم که یه سوینگ پوینت نزولی داریم و اینجا که برگشت به این بریکر رو داشتیم، میتونستیم به سمت این کفی که اینجا نقدینگیشو تقویت هم کردن، از اینجا به اون هدف وارد معامله بشیم و اینجا میاد این کف رو هم میزنه و باز داریم میبینیم که اینجا وقتی که این نقدینگی جمع شد، این کف اومد اینجا زد دیگه، هنوز این دیلینگ رنج ما پابرجا هست. یعنی بذارید من اینو
با این خطا بکشم. اینجاها مثلا یه روندی حرکت کرده رو به پایین، اینجا اومده این کفی که اینجا تقویت کردن نقدینگی شد جمعش کرده اون نقدینگی رو، ولی ساختار ما به سمت مخالف نشکست. ببینیم باز اینجا مثال ادامه اون مثالای قبلی که اینجا اومده بود یه سری کف رو جمع کرده بود بعد برگشته بود بالا، اینجا این نقدینگی رو که جمع کرد دیگه برنگشت بالا، باز به همون ساختارش ادامه داد. و اینجا کف لندن رو داشتیم که تو ساعت ظهر لندن که گذشت، از اینجا که ساعت 7:30 شد، ساعت 7 شد، 7 ظهر لندن تموم میشه دیگه، میشه اینجا. چند تا خط افتاد. حالا کاری نداریم که سشن نیویورک یا کیلزون نیویورک تو چه ساعت‌ها شروع میشه. اینجا ساعت 7 ظهر لندن تموم میشه و ببینید در لحظه‌ای که ظهر لندن تموم شده این کف هم جمع کردن زیرشو و بعد یه اصلاح داده دوباره اومده کف ظهر نیویورکی که مال دیروز بود، کف نیویورک دیروز و اون نقدینگی که با کف لندن برابر بود اینجا رو همه رو نوشتم. تمام اونا رو اومد بعد اینکه ظهر تموم شد اومد جمع کرد، یه اصلاح داد دوباره برگشت پایین. یه کف دیگه ای هم داشتیم که حالا جلوتر تو تایم فریم 1 ساعته و 4 ساعته نشونش میدم، اومد همه اونا رو جمع کرد بعد از اینکه ظهر تموم شد. حالا بیایم حالا اینا رو دوباره بررسی کنیم. اومد این همه نقدینگی رو یه دفعه جمع کرد و از اینجا اول مشخص کنیم سقف سشن لندنمون کجا بوده. اینجا که اومد آسیا رو زد، یه کوتاه بالای آسیا زد، اینجا سقف لندن رو ساخت، این سقف لندن، و اینجا هم سقف ظهر لندن ساخته شد. خب حالا از پایین تمام اون کفایی که وجود داشت رو زد. بریم جلوتر ببینیم، من یه ذره پاکسازی کنم اینجا رو. از پایین اومد تمام این کفا رو جمع کرد. خب حالا برگشت بالا. ببینید این دیگه مدل 2022 دیگه، اینجا دیگه کاملا واضحه. آخرین دیلینگ رنج نزولی ما میشه این، اینجا شکست معتبره دیگه و بعدش برگشته مارکت شیفت زده. حالا اینجا ما یک دیلینگ رنج سعودی داریم که حالا اینجا با یک کندل شکسته بعد گیر کرده اینجا که این نشون دهنده اکستند شدنه و بعدش برگشته تا OTE به کفی که از چند روز قبل گذاشته بودنش و اینجا اومدن جمعش کردن، دوباره میاد تا OTE میرسه، تا اون کف هم میرسه و از اینجا ساعت اینجا میشه 8:30. به نظر شما اخبار CPI به کدوم جهته؟ اینجا مارکت شیفت سعودی هم زده، اصلاح داده، اومده تو ارزون فروشی. خب ببینید تو OTE چقدر گیر کرده. از ساعت 8:20 بازار CME، اونایی که میشناسن CME 8:20 شروع کردن توی OTE و ارزون فروشی سفارش زدن و 8:30 که اخبار اومده رفته بالا. به سمت کجا رفته؟ سقف ظهر لندن. یعنی شما هم اینجا میتونستید مثل اسمارت مانی خرید بکنید، رو سقف لندن، سقف ظهر لندن خارج بشید یا 40-50%، 60% رو خارج بشید. نقدینگی هایی که این پایین این خطایی که کشیدیم رو جمع کرد، بعدش مارکت شیفت زد دیگه. حالا میریم سراغ نقدینگی های خلاف جهت. کجا؟ سقف ظهر لندن، سقف آسیا که درست جمع نشده بود، سقف لندن. دیلینگ رنجمون هم که سعودی شده و اینجا هم دوباره یه دیلینگ رنج دیگه برای ما ساخته. باز اومده بعد از اخبار CPI که انقدر اوضاع خرابه، ببینید چقدر الگوریتمی داشته حرکت میکرده. طلا به خاطر جنس فلزش اسمش طلا نیست، به خاطر این حرکت الگوریتمیشه که اسم طلا رو گذاشتن روش. و ببینید توی همچین روزی که انقدر اوضاع خراب بود چقدر داره
الگوریتمیک حرکت میکنه و بازم بعد از این اخبار اومده توی OTE و حرکت کرده به سمت سقف آسیا و سقف لندن. و حالا جالب اینجاست که با سقف آسیا رو که حالا زده، با سقف لندن سقف‌های برابر ساخته و حالا ازش دور شده. هر وقت که قیمت برگرده بالا، اینجا میتونه هدف قیمت باشه. سقف‌های برابر ساخته شده و در عین حال سقف، نمیدونم ساعت چنده، 10 دقیقه به 11 الان، اینجا هم سقف لندن میشه، هم سقف سشن نیویورک، صبح نیویورک. من اینو برای خودم علامت میزنم. یعنی سقف این دوتا سشن با هم یه جاست و سقف‌های برابر هم ساخته. و حالا دیگه اینجا اوضاع ریخت به هم و دیگه اینجا جاییه که برای کار کردن مناسب نیست. چرا؟ اینجا اومد سقف لندن و باهاش سقف برابر ساخت، یه تمایل به سمت پایین نشون داد. خب من اینم پاک کنم، این سقف ظهر لندن و ما اینو اگر به عنوان فرض میخواستیم در نظر بگیریم، یه همچین چیزی داشتیم، چون اینجا اصلاح نداشتیم. من فیوچرز طلا رو یه نگاه بکنم. 8:54 دقیقه. موقعی که یه سری اصلاح ها رو من میخوام در نظر بگیرم، میام از خود چارت اصلی فیوچرز طلا استفاده میکنم، چون هر بروکری هم ما تو ایران ازش استفاده بکنیم ممکنه یه دونه از این سایه ها بالا پایین بشه، ما بخوایم یه دیرینگ رنج رو در نظر بگیریم و همه چی اشتباه از آب در بیاد. ساعت 8:54 دقیقه بود. یه بار دیگه ببینم. هشت و 55. میخوام ببینم اینجا اصلاح داده شکسته به پایین یا نه. 8:55. آره ببینید الان اینجا رو نگاه کنید، این کندل ساعت 8:55 دقیقه است، این سوینگ لوه و این کندل چهارمی اصلاح داده به سمت بالا و بعد اینجا حالا شکست قابل بررسی رو گذاشته برای ما که باید بررسیش کنیم. ولی اینجا ساعت 8:55 دقیقه اونقدی واضح نیست، یعنی یه مقداری البته اینجا بالاتره، ولی خب خیلی وقتا پیش میاد که این کندله بالاتر نرفته، ولی تو فیوچرز طلا رو که نگاه میکنیم میبینیم رفته. و پس اینجا اصلاح داشتیم و این دیلینگ رنج ما بوده و اینجا یه شکست معتبر داریم. ببینید برای چی میگم برای کار کردن مناسب نبوده، از همین اتفاق باید متوجه میشدیم. این یه دیلینگ رنج برای ما ساخته، اینجا اومده شکسته، یه دیلینگ رنج جدید ساخته، بعد رفته از بالا ببینید چیکار کرده، یه شکست نامعتبر ایجاد کرده. چرا؟ چون رفته کندل بعدی و بعدیش همه رو برگشته پایین و بعدش دوباره اینجا یه اصلاح داده، شکسته به پایین، اینجا هم اصلاح داریم، بله، باز یه دیلینگ رنج دیگه اینجا ساخته. شما چند بار توقع دارید که دیلینگ رنجتون با شکست نامعتبر بشکنه و برگرده تو؟ ببینید اینجا رو، این شکست های نامعتبر هزاران بار طرز فکر آدم رو تغییر میدن، مخصوصا که ببینید با چه قدرتی برگشته بالا. وقتی هم بوده که اومده زیر این کف رو جمع کرده بوده. خب این هم یه استخر نقدینگی دیگه، مخصوصا موقعی که این کف بعدش سقف قبلی شکسته میشه، استخر نقدینگی خیلی معتبرتری هم میشه که اومده این زیر رو جمع کرده، بعدش با قدرت برگشته بالا. خب اینجا ما فکر میکنیم دوباره داره برمیگرده حالا سراغ این سقف‌ها یک کدومش، طبق همین چیزایی که با هم بررسی کردیم، و اینجاها میتونه خیلی خیلی ما رو به دردسر بندازه. از طرف دیگه اخبار CPI هم اومده، ما
نیم ساعت تا 1 ساعت بعدش باید صبر بکنیم تا ببینیم اوضاع خوب میشه یا نه، که باز میبینیم اینجا میاد یه شکست میزنه. اینجا دیگه ساعت شده 9:30 به بعد، یعنی 1 ساعت از اخبار ساعت 8:30 گذشته. 9:30 میاد یه شکست رو به پایین ایجاد میکنه، باز دوباره یه شکست رو به بالا ایجاد میکنه و باز میبینیم اینجا برگشت و اومد پایین. و این حرکت قوی که رو به بالا زد، باز این سقف‌های دوقلو رو نیومد بزنه، که سقف نیویورک، حالا هنوز اینجا سقف نیویورک نشده بوده چون ساعتش تموم نشده، ولی سقف لندن بوده، سقف‌های برابر بوده، اومده دوباره اینو نزده، باز برگشته پایین و اینجا نقدینگی بیشتری جمع کرده و کشش نقدینگی بیشتری داره. از طرف دیگه سقف سشن نیویورک بعد از ظهر نیویورک اینجا هست، سقف نیویورک، سقف ظهر لندن دیروز هم هنوز زده نشده و بالاترش هست و باز برگشته به پایین شکسته و حالا هم که اینجا فعلا مونده زیر همون استخر نقدینگی که الان میریم با هم میبینیمش. باز اومده اون زیر، ببینید داره پر میکنه و حالا میتونه از همینجا دوباره، ببینید اینجا رو اگر در نظر بگیریم یه دیلینگ رنجی هست که میاد اینجا اکستند میشه تا اینجا میاد پایین و دوباره داره میشکنه به بالا. این دیلینگ رنج هم به صورت فرضی اگر در نظر میگرفتیم، حالا شما موقعی که این ویدیو رو ببینید اینجا دیگه شکل گرفته و این حرکت نشون میده که این دیلینگ رنج فرضی ما بازم درست بوده و حالا میتونیم منتظر یک دیلینگ رنج سعودی اینجا باشیم که حالا از اینجا اصلاح بده توی ارزون فروشی، از هر جایی که شروع کنه اصلاح بده و حرکت کنه به سمت این سقفایی که اینجا ساخته شده و حتی این سقفای این بالا که 3-4 تا سقف نزدیک هم هست. حالا اگر بریم تایم فریم 1 ساعته رو ببینیم، میبینیم که اینجا ما یک دیلینگ رنج 1 ساعته داشتیم. من این رنگش رو تیره کنم که بیشتر معلوم باشه، نمیدونم، امیدوارم که بیشتر معلوم شده باشه. و اینجا هم امروز شروع شده و ما توقع داریم که توی همچین دیلینگ رنجی قیمت بیاد توی گرون فروشی و بعد بریزه به سمت پایین. حالا اینجا اومده یه سوینگ لو ساخته، شکست نامعتبر زده، ولی کندل چهارمی به بعدش اصلاح نداده که ما اینو اکستندش کنیم. بعدش اومده با یه بادی شکسته با بدنه این کندل، ولی کندل بعدی داره برمیگرده همه رو بالا، یعنی بازم هنوز اینجا شکست معتبری نداریم و از بالا هم اینجا گرون فروشی این دیلینگ رنج حداقل باقی مونده. اینجا سقف‌های برابر داریم. دیلینگ رنج 4 ساعته رو اگر بخوایم در نظر بگیریم یه همچین چیزی میشه، یعنی تا اینجا هم میتونه حتی برگرده بیاد بالا و اینجا پر از نقدینگی این بالا و جای خوبیه که اگر قیمت بخواد برگرده بیاد اون بالا نقدینگی ها رو جمع کنه. از پایین که جمع کرد، اینم با هم ببینیم. اینجا یه قسمتی داریم به نام که بهش میگیم ترند لاین. حالا از هر جایی که بخوایم بگیرید یه همچین جاییه که هی اومده کف ساخته و رفته بالا و اینجا کف این ترند لاین یا کف این کانالی بوده که اینجا تو آموزش‌های دیگه بهش میگن کانال دیگه ساخته شده و وقتی که شکسته ما توقع داشتیم تا اینجا بیاد که امروز اومده بعد از اخبار CPI به اینجا رسیده. و تایم فریم های دیگر رو دیگه چون ویدیو طولانی شد بررسی نمی کنم، میره برای قسمت های بعدی و دارایی های بعدی. و اینجا میبینیم که دوباره باز با مفهوم نقدینگی اگر بخوایم کار کنیم اینجا خیلی دیدگاه میتونیم داشته باشیم، ولی خب این یه تیکه برای معامله کردن خیلی شرایط ریسکی زیادی داشته و احتمال بردتون خیلی کم بوده، لو پروبابیلیتی بهش میگن دیگه. و حالا که اینجا یه دیلینگ رنج سعودی ساخته شده، اینو میتونید اون موقعی که ویدیو آپلود شد و دیدید اینجا دیگه شکل گرفته بررسی کنید، ببینید که نسبت به این سقفایی که اینجا ساخته شده و این سقف سه قلویی که اینجا هم ساخته، ببینید که این چه اتفاقی توش افتاده و چیکار کرده. این اولین ویدیو بود. از این به بعد یه همچین ویدیوهایی میخوام بسازم و توش پر از تجربه و راز و رمز و نکته و چیزاییه که به درد بخوره. فقط یه گوش شنوا میخواد و یه جزوه‌ای که
اینا رو توش آدم بنویسه و بعدا بره روش تمرین کنه، ازش استفاده کنه. امیدوارم این جلسه هم براتون مفید بوده باشه. تا جلسه آینده، خدا نگهدار.